السلام علیکم دوستا و رفیقا، امید مونم که جور باشین و صحتمند باشین و امروز بلده شما یکی تر ویدیو آوردم که شاید بلده شما از این پیش کس نورده باشه. یه هزارہ تاونه ما از این طریق آوا، یعنی که از آوا مومن گرنی توغمانی و هزارہ تاونه پرش توغمانی که منی از این چیز هسته. از این پیش اگر شما تایالی سابسکرایب نکردین این ویدیو را سابسکرایب لازمی کنین که بچه قوم شما تشویق شونه و لایک کنین. اگر اگه گفتنی است یعنی منی کامین گفته میتونین. یعنی بیلدینگ که میگنین این بیلدینگ تاج محل است و این زمان که موری است ولی بالی رودی همون رود است که از تاج محل طرفی پلیس سفید موری و همی پورا علاقه را شما دیده رایی استین. این همون رودی بلاک 1 است و این علاقه بلاک 1 است. هزارہ تاون نسبتاً کلان است و در اینجی زندگی که مونه خودان شما خبر استین هزارہ ها در اینج زندگی مونه. از این پیش کی بودک تقریبا از 2000 پیش کی بودک در اینجی بلوچا زیادتر زندگی میکرد، لیکن یالی هزارہ ها زیاد اینجی است و در تعداد زیاد اینجی زندگی مونه. یه زمان که ما رایی است طرفی روری بایپاس رایی است و همی کلان میدان که شما میگردین. این میدان همون میدان است که من شریک باجری است و از این بال که ما بوری تقریبا ما میرسی بله روری بایپاس و این همی رود است که از بله بایپاس رود ما پشته میتنی. از بالی هزارہ تاون شما که میگردین شما خیلی زیاد چیزا را شاید ایتر ندیده باشین و ایره که شما میگردین این بلده شما یک نوع چیز باشه. همیال شما دیده رایی استین در روی همی گاریاک رفته رایی است. همی روری بایپاس است و این زمان همی ترک ها که همده ای از روری کراچی از دو بغل که مایه طرفی منی کویتا کی مایه این همو جای است. یعنی اینی جایی که است یک رود شما طرفی دست چپ میگردین این روری کرخسه است و هر کس که طرف کرخسه موره کرخسه دیم موره یا ولی چلتن موره همی را میگره و شما دیده رئیسین همی شیله که معلوم میده این همو شیله است که از منی دیم آوشی مایه سیده بلی هزارہ تاون یعنی که مو رئی است طرفی جبل نور رئی است بلی بالی جبل نور مو رئی است. شما ای جگه را میگردین و اینی مسجد همو مسجد است که بلی سری بروری رود آخرش است و امی بسای بروری رود والا است که تا سیویل اسپیتال موره. یعنی که ما رفته رئی است ای زمان بله هزارہ تاون از طرفی بروری رود یا از طرفی بایپاس رود همی روری کلانک میگردین. همی بایپاس رود همی اگر مستقیم شما بگیرین مورین بله کراچیم رفته میتنین دیگه. اینی شما دیده رئی است این ویدیو را و از بال هزارہ تاون چطور معلوم شده. امید مونم که خوشم آمده باشه. اگر خوشم آمده یالی همو یک دفعه دیگه میگم که سابسکرایب لازمی کنین، چرا که همیتر یک ویدیوی مریاباد هم گرفته که از هوایی ما شما نشان میده و شما مورم دیده میتنین. اگر خوش آمده لایک ضرور کنین. اگه چیز گفتنی استین گفتم میتنین و دیده رئی استین که یک تنکی آبم در رئی است. یه رود بودک که از بایپاس طرفی خالق آباد و از خالق آباد طرفی پلیس سفید موره. امید مونم این ویدیو خوش آمده، لازمی سابسکرایب کنین. تشکر یک جهان.